سلام رفقا، چه خبرها؟ بیاید بریم سراغ 7 تا از جدیدترین فیلمایی که اکران شده، البته در سال 2025 که ارزش تماشای بالایی دارن و انتهای ویدیو هم فیلمای 2026 رو با هم مرور میکنیم. وقت ورزش رو نگیرم، بیاید شروع کنیم با فیلم کیف سیاه، محصول انگلستان و امریکا در سال 2025. داستانش اینطوریه که تصور کنید یه مأمور امنیتی به شدت حرفه‌ای هستید، اما یه روز بهتون خبر میدن که همسرتون که اونم یه جاسوسه به کشور خیانت کرده و اطلاعات فوق محرمانه‌ای رو دزدیده. حالا این مأمور توی دوراهی مرگبار گیر میکنه، باید به عشق و زندگیش وفادار بمونه یا به کشورش. بچه‌ها فیلمش فوق‌العاده است، حتما ببینیدش. نمره 6.8 از 10 رو کسب کرده، نسخه دوبله هم داره و تو ژانرهای درام، رازآلود، عاشقانه، مهیجم جا میگیره. رفقا لایک کنید که واقعا کمک بزرگیه و یه کامنت هم بذارید که خیلی مخلصتونم. فیلم بعدی فیلم مبارزه یا پرواز، محصول انگلستان و امریکا در سال 2025 از اسکای سینما پخش شده. یه موضوع حرفه‌ای استخدام میشه تا یه هکر خطرناک رو توی یه پرواز مسافربری پیدا و دستگیر کنه. تا اینجا کار همه چی عادیه، اما وقتی هواپیما میپره تازه میفهمه که کل این پرواز پر از قاتلای اجاره‌ایه که میخوان هم هکر و هم خودش رو بکشن. حالا اون گیر افتاده توی یه لوله فلزی تو ارتفاع 30,000 پایی و باید با دست خالی از خودش و هدفش محافظت کنه. یه اکشن نفسگیر تو دل آسمون. نمره 6.4 از 10 رو کسب کرده که واقعا خوبه. نسخه دوبله هم داره و تو ژانرهای اکشن کمدی مهیجم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم او کنار راننده مینشیند، محصول امریکا و پخش از آمازون پرایم در سال 2025. پدری که تازه از زندان آزاد شده میخواد زندگی آروم داشته باشه، اما میفهمه یه گروه خلافکار وحشی و کینه‌ای دنبالشن تا خودش و خانواده‌اش رو نابود کنن. اون برای نجات جون دختری 11 سالش اونو با خودش همراه میکنه و میزنه به جاده. تو این فرار پر از خون و گلوله پدر به دخترش یاد میده چطور مثل یه جنگجو زنده بمونه و دخترم به پدرش نشون میده عشق واقعی چیه. نسخه دوبله بله، ولی زیاد پیشنهاد نمیدم. دوبله بدی هم البته نیستش. نمره 6.5 از 10 را کسب کرده و تو ژانرهای اکشن جنایی هیجان انگیزم جا میگیره. فیلم بعدی که خودم خیلی خوشم آمد ولی خب انتقادهای بدی هم تقریبا داشت، فیلم همنشین، محصول امریکا در سال 2025. داستانش اینطوری که چند تا دوست برای یه تعطیلات آخر هفته میرن به یک کلبه لوکس و دورافتاده کنار دریاچه. همه چی عالیه تا اینکه وسط مهمونی یه راز وحشتناک برملا میشه. یکی از مهمانای اونجا اصلا انسان نیست، بلکه یه ربات همنشین فوق پیشرفته است. از همون لحظه یه بازی روانی و ترسناک شروع میشه که وفاداری، اعتماد و جون تک تک آدمای اون کلبه رو به خطر میندازه. نمره 7 از 10 رو هم کسب کرده. نمراتی واقعا خوب بوده. نسخه دوبله داره که اصلا پیشنهاد نمیدم و تو ژانرهای ترسناک، علمی، تخیلی، هیجان انگیزم جا میگیره. نسخه زبان اصلی ببینید، هیجانش بیشتره. فیلم بعدی فیلم سالگرد، محصول امریکا و نتفلیکس در سال 2025. توی آینده نزدیک دنیا به هم ریخته و یه رژیم دیکتاتوری همه جا رو کنترل میکنه. یه خانواده برای جشن سالگرد دور هم جمع میشن، اما وقتی یه جنبش سیاسی خشن شکل میگیره و یه حمله بیولوژیکی و بمبگذاری وحشتناک تو شهر اتفاق میفته، رازهای تاریک این خانواده رو میاد. فیلمی که استرس زندگی توی دنیای بدون قانون و پر از هرج و مرج رو قشنگ به جونتون میندازه. نسخه دوبله داره و بازم مثل فیلم قبلی پیشنهاد نمیدم. نمره 7 از 10 رو تقریبا کسب کرده، البته پایین بالا زیاد داره و تو ژانرهای معمایی هیجان انگیزم جا میگیره. بچه‌ها نمرش بین 6.8 تا 7.1 اینا زیاد پایین بالا شده دیگه. فیلم بعدی فیلم موج سوار، محصول استرالیا، ایرلند و امریکا در سال 2025 اوایلش البته و اواخر 2024. داستانش در مورد مردیه که تصمیم میگیره پسرش رو ببره به ساحل رویایی دوران کودکیش تا با هم موج سواری کنن، اما وقتی میرسن اونجا یه گروه از محلیای دیوانه و خشن ساحل رو تسخیر میکنن و به هیچ غریبه اجازه ورود نمیدن. وقتی مرد مقاومت میکنه، محلی‌ها شروع میکنن به شکنجه روانی و تحقیر کردنش. این درگیری ساده کم کم تبدیل به جنگ روانی و جنون‌آمیز میشه که مرد رو تا مرز دیوانگی میبره. نمره 6 از 10 رو کسب کرده. نسخه دوبله داره و دوبلش هم خوبه و تو ژانرهای معمایی، درام، هیجان انگیز و البته روانشناختی هم جا میگیره. اما فیلم آخر این لیست جذابمون فیلم مغز متفکر، محصول امریکا در سال 2025. دهه 70 میلادیه و یه نجار بیکار تصمیم میگیره یه شب پولدار بشه. اون نقشه میکشه تا تو روز روشن وارد موزه بشه و چند تا تابلو نقاشی گرون قیمت رو بدزده، انگار مانی استه. دزدی با کلی دردسر و کتککاری انجام میشه، اما تازه اونجاست که میفهمه نگه داشتن و فروختن این تابلوها 1000 بار سخت‌تر و خطرناکتر از دزدیدنشونه. نمره 6.5 از 10 رو کسب کرده. تو ژانرهای جنایی، معمایی، هیجان انگیزم جا میگیره. نسخه دوبله هم داره.
رفقا اگر به 7 تا از جدیدترین فیلم های 2026 علاقه دارید، ویدیویی که روی صفحه داره بهتون پیشنهاد داده میشه رو اصلا از دست ندید. خیلی مخلصیم. تا بعد. پیس.